کارهای فیوژن کارهایی هستن که علیرغم جثه بزرگشون وزن خیلی کمی دارن. دلیلش هم اینه که توش از پایپ یا لوله های استفاده میشه که حد اکثر ضخامتشون 15 در 20 یا در 25. ساختشون هم خیلی ساده است، فقط کافیه که بازی کردن با کرو و ساختن سطوح رو یاد بگیرید. امروز میخوام براتون توی این ویدیو یه رینگ فیوژن خیلی قشنگ بسازم. سلام، احمد رضا عارفی ام و این کانال من برای آموزش نرم افزار ماتریکسه. اگر به حوزه طراحی جواهر علاقه‌مندید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فراموش نکنید. راستی توی الگوریتم جدیدی که یوتیوب قرار داده ممکنه بعضی از کسایی که پیج رو سابسکرایب کردن سابسکریپشنشون بپره. پس ممنون میشم اگر که زیر این ویدیو کامنت انگلیسی با معنی بذارید برای اینکه یوتیوب بدونه که شما مشتری ثابت این کانالید و سابسکریپشنتون نپره. ممنون. بریم کارو بسازیم. اولین کاری که میکنم طبق معمول یه دونه رینگ ریل با سایز دلخواه وارد فضا میکنم و قبل از اینکه رینگ رو تکمیل بکنم میرم سراغ تاج کار. یه دایره، اون هم به صورت دفورمبل، از مرکز تو نمای تاپ به بزرگی این حدود. چقدر قطرش؟ برای اینکه شما بدونید حدود 25. خیلی مهم نیست، به خاطر اینکه ممکنه جلوتر مجبور بشیم بزرگ و کوچیکش بکنیم. این دایره دفورمبل رو ریبیلد میکنم و به عدد 16:5 میرسونمش. دلیل این کارم اینه که بتونم با کنترل پوینت ها اون حالتی که مطلوب خودم هست رو بهش بدم. یکی در میون کنترل پوینت ها رو سلکت میکنم و از فلش گامبال استفاده میکنم برای اینکه بتونم بگیرم بکشمش بالا. میبینید چه حالت اعوجاج قشنگی به وجود میاد. توی گام دوم کنترل پوینت های دو طرف رو سلکت میکنم و این دفعه با اسکیل گامبال اینا رو نسبت به هم فاصله بیشتری میدم تا یه طول موج این شکلی به وجود بیاد. یادتون باشه که ریبیلد 16:5 کردم، برای همین تعداد کنترل پوینت هم 16 تاست و اینجوری میتونیم 8 تا کوه و 8 تا دره داشته باشیم. اینو میارم تا یه جاهای بالا و یه کوچولو با شیفت و گامبال باز بزرگترش میکنم. تا موقعی که توی حالت کرو هستم بزرگی و کوچیکی اسکیل خیلی تأثیری رو کارمون نمیذاره. خب حالا برای اینکه بتونم به این کروی که الان ساختم یه حالت بدم، یه کرو از کواد بالای دایره به فاصله چیزی حدود مثلا 10 میلیمتر اینجا قرار میدم و از توی منوی سالید یک کره 2 پوینت از رأس این خط به سمت پایین ترسیم میکنم. تقریبا چیزی که دارید میبینید یه همچین چیزی ساخته میشه. خب حالا کافیه کرومو پول بک بکنم روی کره تا به حالت جدیدش در بیاد. حالا دیگه به کره نیازی ندارم. یه کوچولو این خطی که انداختم رو در حد مثلا 2 میل میارم پایین تر و برای اینکه تناسباتم به هم نخوره بازم یه مقدار با شیفت و گامبال این موجی که ایجاد کردم رو بزرگتر میکنم. بازم ممکنه جلوتر احساس بکنم که کوچیک بزرگترش بکنم، مسئله ای نداره، یا مثلا پایین تره ببرمش بالاتر، مشکلی برامون ایجاد نمیکنه. من فکر میکنم همین الان یه مقدار پایینه، ترجیح میدم ببرمش بالاتر. خب توی نمای رایت از انتهای خطی که یه 2 میل بردمش پایین به کواد این طول موجمون یه آرک میزنم و سعی میکنم این آرکم رو
ریبیلد بکنم به عدد 4 و دیگری 3 برای اینکه اینجا 2 تا کنترل پوینت داشته باشم. حالا میتونم با کنترل پوینت ها راحت بازی بکنم. یه همچین آرکی که به رنگ سفید در آوردم اینجا ایجاد میکنم. ببینید من میخوام انتهای این آرکه بره به انتهای این خطه. یه مقدار اینو میارم پایین تر و انتهای این آرک رو میندازم روی انتهای کرو. خب برای اینکه بتونم اینجا سطح ایجاد بکنم کافی از دستور ریل ریوالو استفاده بکنم. کروم رو اینجوری انتخاب میکنم، ریلم رو اینجوری و محور چرخشم هم این خط قرمز است که این وسط ایجادش کردم. یه همچین سطحی رو شما اینجا میتونید ببینید. به نظرم خوبه، متناسبه، بزرگ و کوچیکیش هم بد نیست، ولی بازم یه ذره بزرگترش میکنم. میدونیم دیگه چون کار فیوژن هست هر چقدر بزرگ باشه توی وزنش تأثیر چندانی نمیذاره. حالا باید پایین کار رو یه برش بزنم برای اینکه بتونیم اسکویشش بکنیم. یه کره از مرکز تا فاصله یک کوچولو مونده به رینگ ریلمون قرار میدم و از بالا چکش بکنیم که درست باشه. با این کرهه میخوام کارم رو ببرم، ولی از قبل باید یه دونه کره دیگه هم بذارم برای اینکه قراره توی تاج کارمون یه کره دیگه هم وجود داشته باشه. پس میام از شیفت و آلت استفاده میکنم، یه کره کوچیک دیگه میسازم و این رو بالا میارم تا جایی که مورد نظرمه. یه کره میخوایم که این وسط وجود داشته باشه. میخوام در حقیقت اندازه ها رو چک بکنیم با هم دیگه برای اینکه این کره بتونه پایپایی که داخل اون کار هست رو بپوشونه. الان درسته. اسپلیت صفحه رو از کره برش میزنم تا این تیکه که زائد هست دیلیت بشه و از دستور اسکویش استفاده میکنم که بتونم این صفحه رو کف زمین اسکویشش بکنم. این صفحه‌ایه که ساخته میشه. توی نمای بالا یه مستطیل جوری که بتونه صفحه اسکویش شدمون رو محاط بکنه قرار میدم و توی این مستطیل با دستور هچ میزنم. از این تکسچر استفاده میکنیم. اندازش رو هم میذارم روی 4، به نظرم 4 خوب باشه و اوکی میکنم. دقت بکنید اینجا هر تکسچری میتونید استفاده بکنید، فرقی نمیکنه و هر سایزی هم باشه مشکلی نداره، کاملا سلیقه‌ایه. حالا میخوام یه دستور باحال اینجا بهتون یاد بدم. یه دستوری داریم به نام میلستروم که میتونم باهاش این هچامو بچرخونم، ولی قبلش باید حتما اکسپلود، جوین و گروپ بشه که از حالت هچ به حالت کرو در بیاد. میام از اون دستور استفاده میکنم، یه دایره بزرگ یه دایره خیلی کوچیکتر میزنم و تا جایی که دلم میخواد این رو میچرخونم. میبینید این مثلثا هر کدومش یه فرم اعوجاج طوری پیدا کرد و به نظر من جذاب شد. اینم با سلیقه‌ایه. هچایی که زدم رو از دستور پراجکت استفاده میکنم و روی سرفیس هم با دیلیت اینپوت یس میندازم تا هچای اضافه از بین برن. اینجا یه صفحه داریم که هچا افتاده روش و حالا موقع اسکویش بکه. اسکویش بک میکنم، خطوط آبی رو روی سرفیس میندازم. ببینید با چه دقت خوبی روی سرفیسمون این خطوط رو انداخت.
نکته‌ای که اینجا به نظرم میرسه باید بهتون بگم اینه که یادتون نره توی کارهایی که اری های زیاد، کپی های زیاد یا پایپ های زیاد داره، به خاطر اینکه نرم افزار یه مقدار سنگین میشه، بهتره که شما تمام تلاشتون رو بکنید برای اینکه از سنگینی نرم افزار جلوگیری بکنید، هم وقتتون از بین نره، همین که کارتون کلا سبکتر بشه. برای همین قبل از اینکه هر کدوم از این کروا رو توی فیوژن پایپ بدید، حتما تلاش بکنید قبلش ریبیلد بکنید. ضمناً باید ریبیلدتون عددی باشه که خیلی تغییر زیادی توی در حقیقت فرم و شکل کرواتون نده. یه جوری ریبیلد بکنید که نه سیخ بسوزه نه کباب در حقیقت، و بعدش پایپ بدید. هم سریعتر پایپ میده، هم پایپ های درستری میده، و اینکه کلا هم کارتون سبکتر میشه از لحاظ حجم مگابایتی که کارتون رو میسازید. کار بعدی که باید بکنیم در مورد اون کره‌ایه که این وسط ساخته بودیم. ما مجدد همون پروسه اسکویش رو باید روی کره هم انجام بدیم، ولی توضیحی که باید در مورد کره بدم اینی که اسکویش کردن روی کره یه مقدار بدقلقه، به خاطر اینکه ممکنه جای درستی نشینه یا یه مقدار برش دادنش سخت باشه. از قبل اون هچی که زدم رو یه ورژنش رو نگه داشتم برای اینکه بتونم روی این کره هم دقیقا همون حرکت رو پیاده بکنم. هچه رو میارم و مجددا پروژکت میکنم روی این سرفیسی که اسکویش کره است و اسکویش بکش میکنم روی کره. بد نیست که یک کوچولو کوچیکترش بکنیم، یعنی بافتش خیلی بافت درشتی شده نسبت به فیوژن اصلی روی تاج کار. یه ذره بافتش رو با اسکیل کوچیک میکنم و مجدد اسکویش بک میکنم روی کره. اینجوری بهتر. یه نگاهی به کره بندازیم. ببین اون قسمت هایی که در حقیقت از نظر نرم افزار رأس کره است یه اختلالی داره. این اتفاق عجیب غریبی نیست. ما باید یه مقدار اینو ادیت بکنیم و برش بزنیم تا به نتیجه مطلوبمون برسیم. همین. یه دونه از این کره کپی این پلیس میگیرم، هایدش میکنم و کره ها رو با کات تو رینگ ریل یا کات تو فینگر ریل برش میزنم و با رینگ ریلم خطوط آبی که اضافه هست رو هم میبرم. سعی کنید این کار رو با دقت انجام بدید که چیزی باقی نمونه. این وسط یه مقدار اختلال داریم که البته اشکالی نداره. اینا رو هم جفت و جور میکنم چون میخوایم ریبیلد بکنیم. این خطوط رو ریبیلد میکنم به 6 به 5. ببینیم که چه نتیجه میگیریم. به نظرم یکم بیشتر بشه، مثل 12 به 5. به نظر خوب میرسه. بذارید به همین پایپ بدیم. پایپ کپ راوند با ضخامت 20 در. ببینیم که جایی ایرادی پیدا نشده باشه. یه بخشی از کره، البته که بهتره مثلا بیزی کار بکنید، ولی یه بخشی از کره ممکنه با پایپای شما ادغام بشه که خب اینم اشکالی نداره. خب من این خطوطی که روی تاج کارم هست رو
رنگش رو عوض میکنم و ببینیم اوضاع کنترل پوینتاش که خیلی بدجوره. بهتره که اینا رو هم ریبیلد بکنیم که به مشکلی بر نخوریم. اینا رو به عدد 25 تغییر میدم و به اینها هم مجددا پایپ میدم به همون رنگ بنفش. خب به نظر خوب میرسه. تا اینجا مشکلی نداریم. از لحاظ اتصالات هم نگران نباشید. اوکیه. نهایتا یه صفحه زیرش میندازیم و بهش ضخامت میدیم. بریم سراغ ادامه ماجرا. کاری که اینجا میخوام بکنم اینه که یه خط اوریب از این قسمت بزنم به اندازه 1.2 این مقدار و از این خط سفید حدود 20 در اکستند میکنم به سمت پایین. دلیلش هم اینه که میخوایم این پایپامون در حقیقت دور تا دورش با این صفحه بسته بشه. از سویپ وان ریل استفاده میکنم و این رو بهش سرفیس میدم. بهتره برای اینکه سرفیس تمیزتری داشته باشیم این خط قرمزمون رو هم ریبیلد بکنیم. خب 161 پوینت داره و دیگریش 3. 30 تا به دیگری 5 یا حالا 35 تا به دیگری 5 به نظر مطلوب تر میرسه. دوباره سویپ وان ریل میکنم و اینجوری سرفیس بهتری رو از نرم افزار میگیرم. برای اینکه بهش حجم بدم یا آفست بوت ساید به ضخامت 20 در میدم که مجموعاً 40 در بشه و برای اینکه دور کارم قشنگ تر بشه یه فیلت به دور تا دور به ضخامت 15 در میدم که دور کارم رو گرد بکنه. این قراره که در حقیقت نقطه اتکای پایپای فیوژن اون بنفش رنگه بشه. اونا رو قراره که به همدیگه ثابت نگه بداره. این ریبیلدا اگر که اتفاق نیفته ممکنه یه مقدار کارتون رو تو نرم افزار کند پیش ببره. ریبیلد بکنید برای اینکه کارتون سریعتر پیش بره، هنگ نکنه ترجیحاً. خب تقریبا تاج کارمون آماده است. کار قشنگی هم شد. بریم سراغ ادامه. یه کره از قبل نگه داشته بودیم. اینجا من میخوام روی این کره یه پولکی ایجاد بکنم. پس میام توی نمای بالا و از مرکز یه دایره به قطر 4 میزنم و اینجا توی همین نما پراجکتش میکنم روی صفحه سبز رنگ. حالا برای اینکه شلوغ پلوغ نشه شما بتونید ببینید، کره رو با این کرو برش میزنم و این سطح رو تبدیل به حجم میکنم، بازم با آفست بوت ساید و به ضخامت 20 در، برای اینکه بتونه بالای کارم رو جمع کنه. خب یک کوچولو اینو میارم پایین تا جایی که پایپام دیده نشه و دوباره یه فیلت 15 دری هم به این میزنم. دقت بکنید که جایش نباید اون پایپا دیده بشه. یه کوچولو میارمش بالاتر. اینجوری یه پولک اون بالا ایجاد شد. نگران تقاطع اون پایپا با پولک ایجاد شده نباشید، چون توی اکسپورت اون از بین خواهد رفت. خب این تا اینجای کار به نظر مطلوب میرسه. بریم سراغ رکاب و
جوری که قرار رکاب به زیره کارمون بیاد و بچسبه. برای رکاب میام توی نمای ساید و یه دونه مستطیل فرام سنتر از کواد پایین رینگ ریل میزنم به طول 3.5 و ارتفاع 1.2. اینو اکسپلود میکنم و این سزل رو مجددا با هم جوین میکنم. حالا به گوشه ها فیلت 1.1 میدم و یه همچین چیزی رو خواهم داشت. فرمی که اینجا دارید میبینید اگه من کنترل پوینتاش رو روشن کنم میبینید که کنترل پوینت ها خیلی نامنظم و تیزن و اینجوری سرفیسی که برامون ایجاد میشه سرفیس سگانه است، یعنی 3 تا سرفیس بهمون میده. برای اینکه جلوگیری بکنیم از این موضوع باید این فرمی که اینجا ساختیم رو حتما ریبیلد بکنیم. عددش عدد مهمی نیست، مهم اینه که فرممون خیلی به هم نریزه و یک پارچه بشه. اگه دقت بکنید وسط شکمش رفته پایین، برای همین شکمش رو بیشتر میدم بیرون، یک کوچولو میبرمش بالا و این قسمت رو با اسکیل واندی گامبال یه مقدار پهن‌تر میکنم. خوبی این موضوع اینه که الان سرفیسی که برامون ایجاد میکنه سرفیس یک پارچه است. برای اینکه بالای رکابمون رو میخوام یه مقدار بزرگتر کنم یه دونه کپی روتیت ازش از پایین به بالا میگیرم. بذارید من خطوط اضافه رو پاک بکنم برای اینکه شما چشمتون خطا نزنه. یه مقدار بالاییه رو اسکیل میکنم، هم 3D و هم 1D. نتیجه رو وقتی ببینیم میتونیم با تغییر اندازه اینا رکابمون رو تغییر بدیم. سویپ وان ریل میکنم و کلوز رو میزنم. ببینید این سرفیسی که ایجاد شده سرفیسیه که یک پارچه است و دقیقا همون چیزیه که ما میخواستیم. خب اون کروی که بالا انداختم یکم زیادی شکم داره. یه کوچولو با اسکیل 1D از منوی ترانسفورم تختش میکنم برای اینکه فرم اون جوری بشه که دلم میخواد. خب این سرفیس هم باید روش فیوژن کار بکنیم، ولی فیوژنی که میخوام روی این کار بکنم با فیوژن بالا متفاوته. میخوام یکی دو تا دستور جدید بهتون یاد بدم. دقت میکنیم که این سرفیسی که ایجاد کردیم سیم لاینش پایین باشه. چون سیم لاینش پایینه من الان خیالم راحته. این رو با دستور اسکویش روی زمین میندازم و میریم سراغ تکسچر دادن برای فیوژن. دو سرش رو یه مقدار کوچیکی ازش جدا میکنم برای اینکه پایین رکابم جا برای سایز کردن داشته باشه. یه دونه خط اون طرف انداختم، یه دونه خطم از این میرر میکنم و این وسط میخوام اون فرم رو پیاده بکنم. از توی منوی کرو تب آخر یه دستوری داریم به نام اسکچ. اسنپ ها رو خاموش میکنم و میریم سراغ اسکچ زدن. نصفش رو انجام میدم، نصف دیگه‌ش هم میرر میکنیم. سعی میکنم یه مقداری اسکچم از کارم بیرون بزنه و نگران خطی که دارید میکنید و خطایی که دستتون داره میزنه نباشید. نرم افزار یه مقدار این رو ادیت میکنه و فرم جذابی بهش میده. فقط دقت بکنید که اینا با هم دیگه کراس نکنن. این شکمی که دارم بهش میدم خودخواسته است، میخوام این اتفاق بیفته. نزدیکتر به هم انجام میدم برای اینکه اتصالاتمون درست باشه. خب و موس رو رها میکنم. اگر که از خطتون بیرون نزده با کنترل پوینت
همه خطوطتون رو از خط اصلی بگیرید بکشید بیرون، برای اینکه رفت و برگشتی تو کارتون ایجاد نشه. خب حالا به راحتی این کرو رو پراجکت میکنم روی سرفیس و نتیجه رو دارید مشاهده میکنید، کاملا تصادفی و جذاب. من این تصادفی بودن این خطوط رو نیاز دارم. اگر جایی دیدید که این مقدار گشاد شده و ممکنه اتصالش به هم بخوره، میتونید یه خط و خط اضافه بکنید. از دستور روتیت کپی استفاده میکنم و عین همین رو اون طرف هم پیاده میکنم. تمام خطوطم رو گروپ میکنم و مجدداً با دستور اسکویش بک خطوط قرمز رو روی رکابم میندازم. اینا میتونه نزدیکتر به هم باشه، مشکلی ایجاد نمیکنه. این قسمت پایینم که دارید میبینید در حقیقت جای سایز رکاب هست. تا اینجا اوکیه. برای چند لحظه من این سرفیس رو خاموش کنم شما ببینید چیکار کردیم. سرفیسه چون یک پارچه است نتیجه به این خوبی شده و اون یک پارچگی دلیلش ریبیلد کردنه. خطوطی که اینجا دارید میبینید رو حتما قبل از پایپ دادن ریبیلد بکنید که هم پروسه پایپ دادنتون سریعتر بشه، هم نتیجه مطلوب تری بشه. این الان وضعیت کنترل پوینت است. خب حالا بهش پایپ سرگرد با ضخامت 25 در میدم و به نظرم مطلوبه. من این لیر رو گروپ کنم، دوباره سرفیس همو میارم و به این کرو و اون یکی کرو روبروش هم پایپ میدم. قبلش کرو رو از کار استخراج کنید و بهش پایپ بدید. این بار ضخامت رو یک کمی بیشتر میدم برای اینکه بتونه اونا رو به همدیگه متصل بکنه. خب کار نهایی که باید بکنیم اینه که پایین رکابمون رو بسازیم. برای این کار از خود همین پوسته ای که ساختم استفاده میکنم. سویپ دو ریل میدم و سطح داخلی کارم رو باهاش میبندم. حالا میام از نمای روبرو 2 تا خط میزنم اینجوری و یه میرر ازش میگیرم. این 2 تا رو با هم دیگه جوین میکنم و از پوستمون به خاطر اینکه احتمالاً حالا جلوتر بهش نیاز داریم یه کپی میگیرم، یکیشو هاید میکنم و این یکی رو با کروای که کشیدم اسپلیت میکنم. یادتون نره که خب اینجا حتما باید اینا با هم دیگه جوین بشن و حتما باید کپ بشن، چون با خط صاف بریدیم به راحتی کپ میشه. اتصال پایین دستمونم خوب شد. اگر که دوست داشتین که در حقیقت توی کارتون یه مقدار خالی بشه، راهش اینه. ببینید چیکار میکنم. میام پوسته بیرونی رو ازش استخراج میکنم و از این پوسته یه آفست میگیرم به سمت داخل. روش خالی کردن رکاب رو توی این ویدئویی که این بالا براتون قرار میدم میذارم. اگر دوست داشتید اون ویدئو رو هم ببینید. روش حرفه‌ای خالی کردن زیر رکابه. اینجا بهش 50 در ضخامت میدم و سالید رو نو میکنم برای اینکه یه پوسته بهمون بده. این پوسته از توی نمای روبرو یه کوچولو روتیت میشه
به سمت بالا که از کارمون بزنه بیرون، یه کوچولو مووش میکنم به این سمت که از این وجه هم بزنه بیرون و با بند اضافه کارم رو از زیر رکاب بیرون تر میزنم. به نظر خوب میرسه. یه کوچولو میبرمش بالاتر. میخوام فضای بیشتری برای سایز کردن داشته باشیم. ازش یه دونه میرر میگیرم و دقت بکنید که حجم سبز رنگمون سالم باشه، یعنی حجم باشه. حالا با دستور Create Solid یه بار این رو ازش کم میکنم و یه بار این یکی رو. برای اینکه لبه های کارمون انقدر تو چشم نزنه بد نیست که یه فیلت هم بهش بدم به اندازه مثلا 20 در. خوبه، نتیجه داد. این یکی رو هم دقیقا همین کار میکنم و میتونید نتیجه رو این شکلی مشاهده بکنید. میبینید هم زیر رکاب جا واسه سایز گذاشتم، هم وزن اضافه رکاب رو از بین بردم. رکابمون آماده است. فقط باید خطوط اضافه و پایپای اضافه ای که زدیم رو از بین ببریم. ضمن اینکه یه فکری هم به حال اون قسمت بالا بکنیم. من تمام چیزایی که اینجا هست رو و لازم هست رو بیارم براتون. پایپای اضافه رو از بین میبرم. ایناست. خب این پایین چه اتفاقی افتاده؟ من کافیه که اینجا رو با یه صفحه ببندم. از لحاظ استحکام مشکلی نداریم، فقط میخوایم که زیر کارمون رو ببندیم که کار بیریخت نباشه، یعنی یه ریختی داشته باشه. بهترین کاری که به نظرم میرسه برای این قسمت اینه که یه کره بزنیم و ازش یه پوسته بگیریم. چی کار میکنم؟ یه کره از مرکز تا این بالا ترسیم میکنم و از نمای بالا یه دایره به اندازه‌ای که بتونه زیر کارمون رو جمع کنه بازم از مرکز ترسیم میکنم و این دایره رو پراجکت میکنم روی کره. خب اینجا میتونیم مشاهده بکنیم که دایره‌مون بزرگتره، کوچیکتره یا چیه. یه مقدار کوچیکترش میکنم و تو این نما مجددا پراجکتش میکنم روی کره. خب این به چه دردی میخوره؟ کارش اینه که از کره اسپلیت بشه و این پوسته اینجا باقی بمونه. این قراره که زیره کار ما رو جمع بکنه. دقت کنید که اینجا وقتی من برش میزنم سیم لاین توش نباشه. کره ای که زدم رو 90 درجه میچرخونم که سیم لاین بیاد زیر. فکر کنم باید 90 درجه دیگه هم بچرخونم. خب حالا اسپلیت میکنم و این صفحه‌ای که اینجا دارم رو بهش آفست میدم به سمت پایین و به ضخامت 50 در. سالید هم باید یس باشه. برای اینکه خیلی تو چشم نزنه حتما زیرش رو یه فیلت میدم. فیلتی به ضخامت
حدود 40 در 50 در 40 در. اینم از این. حالا اگه بخوایم توش هم میتونیم سوراخ کنیم برای سبک کردن، ولی من ترجیح میدم که این سنگینی اینجا قرار بگیره که روی انگشت باشه، چون اگه این بالاشو سنگین نکنیم ممکنه با تاج به اون بزرگی روی انگشت لغ بزنه. خیلی خوب، کارمون تمومه. بله، من خطوط و سطوح اضافه رو پاک کنم، کل کارم رو یک رنگ کنم و شما رو مهمون کنم به دیدن یک کار به این قشنگی. ترجیح میدم که رنگش رو هم طلایی انتخاب بکنم که شما کار رو خیلی شیک و قشنگ ببینید. خب امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر که نظری، پیشنهادی، چیزی دارید حتما کامنت بذارید. یادتون نره کامنت انگلیسی برای اینکه سابسکریپشنتون نپره فراموش نکنید. کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. اگه نظری، چیزی دارید حتما زیر کامنت ها قرار بدید. با اشتیاق میخونم. خدا نگهدار.